با درود به بینندگان و شنوندگان سایت ویژن جزر. برنامه امشب ما با حضور دو مهمان عزیز، محمود خلیلی و سروبه جزنی هستش که در رابطه با تخریب گورستان‌های بهشت زهرا در قطعات 33، 34 و 39 هستش. همونطور که خیلی از ماها میدونیم در این قطعات بهشت زهرا که نام بردیم، تعداد زیادی از رفقا و جانباختگان راه آزادی در این قطعات دفن شدن و در واقع این خاک با ارزش رو حاکمیت جمهوری اسلامی قصد داره که با فروش این قطعات به بهانه اینکه قدمت این قطعات بالای 30 سال هستش رو به دیگر مردم ایران واگذار بکنه و از این طریق هم بخواد کسب سرمایه برای خودش داشته باشه و همین که آثار و نشانه‌های جنایت رو در هر دو رژیم، چه در زمان دیکتاتوری شاهنشاهی و چه در زمان خودش رو از بین ببره. برنامه امشب ما هم اختصاص به همین موضوع داره. با درود به دو عزیز که دعوت برنامه امشب ما رو پذیرفتن و سپاس از اینکه حضور پیدا کردن. درود بر شما و درود بر شنوندگان و بینندگان عزیز شما. درود به دوستان و رفقا، درود به محمود و یسنای عزیز. ممنونم. توضیحات بیشتر رو ما از زبان شما میشنویم که در جریان این موضوعات هستید و میدونید که به چه صورت هستش و اینکه ما در سایت شبنامه و گفتگوهای زندان این خبر رو اطلاع رسانی کردیم ظرف چند روز گذشته و همزمان با این که این خبر اطلاع رسانی شد اطلاع یافتیم که تعدادی از اسامی رفقا و جانباختگان عزیز ما از سایت بهشت زهرا هم پاک شده. توضیحات بیشتر رو با سودابه شروع می‌کنیم و بعد از اون در خدمت رفیقمون محمود خلیلی هستیم. ببین، این از سالها پیش، یعنی تقریبا میشه گفت، حتما یاد رفیق محمود هست، از آخرین برگزاری علنی بر سر مزار بچه ها تو قطعه 33 هجوم کردن. آخر مراسم شروع کردن سنگ شکوندن و در حقیقت اعلام جنگ کردن با مزار رفقای ما. از اون موقع شروع شد و من تا موقعی که تو ایران بودم، یعنی حدود 23 سال پیش، فقط واسه عوض کردن سنگ هایی که اینا میشکوندن 11 بار ما سنگ خریدیم گذاشتیم. متاسفانه یک سنتی هست اونجا در قانون بهشت زهرا، فقط بستگان درجه 1 میتونن اقدام به تعویض سنگ، تعمیر مزار و این کارا بکنن. این اعلام جنگ با مزار و سعی و کوشش این که از خاطره و یاد اینا بکاهند و مردم رو بیخبر کنن از همون موقع شروع شد. یعنی واقعا به طرز وحشیانه اینا ضدیتشون رو با این یادآوری جانفشانی و فداکاری رفقای ما از همون بدو ورودشون به حکومت شروع کردن. اما اینی که قانون گذروندن در بهشت زهرا، حالا شاید بقیه جاها هم هست، که بعد از 30 سال اینا ملک دولت دوباره اعلام میشه و هر کسی که بخواد میتونه این مزارها رو بخره
سال به سالم قیمت رو بردن بالا و الان آخرین خبر اینه که شروع کردن به بالای 40 میلیون و 45 میلیون این مزارهایی رو که سنگاش شکسته شده، بر رسیدگی بهش نشده. شاید ببین در طول این 40 خورده ای سال، یا شاید بگیم از بعد و ساختن این مزارها نزدیک 50 سال بیشتر داره میگذره. مثلا مال بیژنینا چند ماه دیگه میشه 50 سال دقیقا. اینا این قانون رو که گذاشتن برای همه جا گذاشتن، نه فقط واسه مزار اینا. ولی خب این مستمسکیه در دستشون که خب پس اینایی رو که الان داره میفروشه تو قطعه مثلا 39 دیده شده، ثبت شده که فروختن، طبق این قانون دارن این کارو میکنن. حالا اینی که ما چه کاری از دستمون برمیاد که جلوی این رذالت اینا رو بگیریم؟ من فکر میکنم که خبررسانی اولیشه، ولی هر کاری که در قدرتمون باشه باید انجام بدیم. برای که همونجور که توی اطلاعیه‌ای که آمده، بیانیه‌ای که آمده گفته شده، این فقط خاک نیست اونجا، این یادگار افکار و اندیشه های رفقای ماست. و یه چیز جالب که میتونم بگم بهتون اینه که من یه موقع تو ایران با یک کسی برخورد کردم که این از یه خانواده فوق‌العاده مذهبی بود. به مناسبتی من اینو دیدم و این یه چیز خیلی جالب واسم گفت ببین من یه خواهری دارم که 15-20 سال از خودم جوانتره و این توی اتاقش یه تیکه از سنگ مزار بیژن رو نگه داشته. برای من خیلی جالب بود. این خانواده عجیبی بودن، توشون مجاهد بود، توشون حزب اللهی بود، توشون چپی بود و این بچه که جوانتر از این بود چون احساسات زیادی داشت میگفت پدرم از دست این داره دق میکنه، میگه ما مهر نماز داریم، این رفته تیکه سنگ قبر بیژن جزنی رو آورده گذاشته تو اتاقش. ببین احساسات گوناگون نسبت به اینا وجود داره. به هر حال ما باید از انواع و انواع وسایلی که میتونیم استفاده کنیم که این مزارها حفظ بشن. حالا این به چه نحوی باشه باید واقعا روش فکر بشه، مشورت بشه و تصمیم گیری بشه. من همونطور که در گفتگوهای زندان و شبنامه پخش شد، این خبر رو در ابتدا شبنامه پخش کرد. این اطلاع رسانی چجوری به دست شما رسیده شد و اینکه وقتی که پخش کردیم با چه بازتاب‌هایی نمایان شد این خبر و اینکه در این قطعات چه افرادی وجود دارن علاوه بر رفقایی که در زمان دیکتاتوری شاهنشاهی تیرباران و یا اعدام شدن، افراد دیگه‌ای هم هستن که در رژیم جمهوری اسلامی در این قطعات وجود دارن. به چه صورت هست؟ اطلاعات رو از شما میشنویم. این چندی قبل بود که به ما اطلاع دادن که توی قطعه 39 یک حالتی به شکل به علاوه رو خاک برداری کردن و جنازه‌های جدیدی رو در دفن میکنن جای قبرهایی که قبلا توی قطعه 39 مال رفقای ما کسایی دیگه بودن، افراد ناشناسی که بودن. چون اون محدوده وضعیتش کاملا مشخصه که قطعه 33 قطعه 34 و قطعه 39 در کنارش میشه قطعه 40 و 41 هم توضیح داد که به بعد برمیگرده. ولی این سه تا قطعه وضعیت مشخص و معینی از سال زمان شاه داشتن و از سال 57 به بعد تکلیفشون مشخص بود. این اطلاع رسانی رو به ما کردن، توضیح دادن و
گفتن کسی که اینجا یه خانمی بوده اونجا که یه جنازه رو دفن کرده بودن، بستگانش بوده، توضیح داده 45 میلیون تومان بابت این پرداخت کرده. بحث سر اینی که توی قطعاتی که الان اونجا هستش یه تعداد قطعات هستش که قبرهایی هستن که سنگ مشخص دارن، نوشته دارن، کاملا معین و مشخص شده است، مثل رفقا گروه جزنی و رفقای احمدزاده، پویا، اینا همه مشخصن. سنگ قبراشون هم هنوز هستش، شاید چندین بار اینا شکسته شده باشه ولی بازسازی شده و هنوز موجوده. ولی در کنار این یه سری قبور هستن که سال 57 58 اگر یادتون باشه سازمان اقدام کرده بود برای این قبور همه سنگای یک دست یک شور با آرم سازمان درست کرده بود که بعد از همون قضیه برگزاری آخرین مراسم توی بیت زهرا این سنگا همه خورد شد. قبلش هم حمله میکردن میشکوندن ولی باز میشد تعمیرش کرد و دوباره گذاشته میشد، ولی بعدا همه اینا خورد شد، بعضیش به شکل فجیعی که دیگه اصلا اسامی کاملا نامشخص بود. همان زمان هم یه سری قبور بودن که فقط شماره بود، هیچ چیز دیگه ای هم وجود نداشت. قبر اندازه یه دونه سنگ چارگوش تقریبا میشه گفت 45-50 سانتی متری در 30 سانتی متری گذاشته بودن و یه شماره روش زده بودن، شماره قطعه و شماره قبر هم زده شده بود، یه شماره بزرگ رو زده بوده. ما خودمون مراجعه کردیم به بیت زهرا، اون موقع دفتر دستک داشت، کامپیوتر وجود نداشت، این حالت شکل نگرفته بود. توی اونا وقتی پیگیر این مسائل شدیم غالبا این افراد جنازه هایی بودن که ناشناس بودن، یعنی مجهول الهویه ظاهرا بودن و بعد که جلوی اسامی یعنی قطعه مثلا 39 ردیف 14 شماره 12 رو وقتی نگاه میکردی نوشته بود که خانم حدوداً 25 ساله، صورت متلاشی و عکس ها و چیزهایی هم بود. همون زمان اگر یه سری رفقا یادشون باشه که ستاد بود، نمیدونم پیشگام بود، یه سری جاهای مختلف بود، توی همون جنوب تهران هم جایی تهیه شده بود که به اصطلاح کسایی که خانوادهشون بچه هاشون رو گم کردن، عزیزاشون مفقود الاثرن، به اینجا مراجعه کنن، چرا که یه تعداد از این عکس‌ها آورده شده بود، یه سری از چیزا مشخص بود برای شناسایی، شاید با دیدن لباسی، گوشه دستی، چشمی، چیزی، حالا چیزی که باقی مونده بود بتونن شناسایی کنن. متاسفانه تعداد مراجعه کننده شاید بشه گفت خیلی ناچیز بود و کسی نیومد و مراجعه نکرد. این قبور همچنان وجود داره و هستش اونجا. مشکلی که الان هستش که به ما اطلاع دادن اینه که تمام اسامی رو الان برداشتن از سایت بیت زهرا حذف کردن. قبلا من خودم خیلی راحت میتونستم وارد سایت بیت زهرا بشم، از اینجا بود و پیگیر بودم، یه سری قبرها رو میدیدم، ولی الان از این من نتونستم شخصا وارد شم و وقتی به این رفیقمون گفتیم این رفیقمون وارد شد، تک تک اسامی رو وقتی زد، یعنی دیگه حکایت این نیستش که بگیم مثلا میگم قطعه 39 رو اسامی رو حذف کردن، قطعه 33 رو اسامی رو حذف کردن، قطعه 34 رو، تمام قطعات رو وقتی که این رفیقمون زده بود توی سایت، برای ما عکسش هم فرستاده که توی اطلاعیه اومده که رفیقمون پری آیتی، غزال آیتی عزیز رو وقتی با هر دو نامش زده پیگیر شده هیچ مشخصاتی نمیاد. رفیقمون بیژن جزنی، رفیقمون احمدزاده، هر کدوم اینا رو که اسامیشون رو زده هیچ چیزی
رئیس زهرا دیگه نمیده، قبلا همه اینا رو میداد و کنار این برای اینکه اطمینان قضیه به وجود بیاد یه نمونه ای از افراد دیگر رو اقدام کرده بود و عکس اونم فرستاده بود که بلافاصله مشخص کرده بود قطعه، ردیف، شماره و همه چی مشخصات شخص توی کامپیوتر درج شده بود. عملا اینا اومدن اینا رو حذف کرده به پس نحوی. یعنی در واقع حتی رفقایی که سنگ قبر هم داشتن و شناسایی کامل بودن با سنگ قبر، حتی اونها هم اسامیشون از سایت بهشت زهرا برداشته شدن. کلیه رفقا، یعنی کلیه این سه قطعه رو که اسم بردن اسامی رو حذف کردن، کاملا حذف کردن. یعنی برای این نمونه هم تلاش کرده بود که قطعه 34 هم یه نگاهی بکنه، موفق نشده بود یک اسم، یک نام کسی رو اونجا پیدا بکنه. یعنی همه رو حذف کردن و همه رو از بین بردن. یعنی زمینه اینو فراهم کردن کاملا که راحت بتونن اقدام بکنن برای تخریب این قبور و بهترین حالتش هم براشون اینه که به قبوری مراجعه کنن که قبلا هم مراجعه کننده نداشته، شناخته شده نبودن، افراد نامشخصی اینجا دفن شده بودن و به اصطلاح مشخصات نامسئول دارن، از اونا شروع کنن و بعد به بقیه گسترش بدن و این مسئله وجود داره و احتمالش خیلی زیاده با تداوم این حرکتشون بخوان بخشی از تاریخ رو محو کنن، تاریخ کشتار و شکنجه زمان شاه، در ضمن محلی برای یادبودها و گرامی داشتها و حضور افراده و این هم به اصطلاح برداشته میشه، جلوش گرفته میشه. یه همچین برنامه‌ای رو الان اینا شروع کردن. علل و عوامل قضیه رو میشه بررسی کرد، میشه توضیح داد. همینطور که رفیقمون توضیح داد، گفتش که گفتن قانون 30 سال، قانون 30 سال درسته، جایی این چیز داره که بخوان کل قبرستان رو از بین ببرن، کل قبرستان رو نو کنن. نمونه اینو ما داریم، رفیقمون شاید یادش باشه، مسگرآبادو. وقتی مسگرآبادو تخریب کردن و بهشت زهرا رو به اصطلاح ساختن، در ابتدای امر اطلاعیه دادن، فراخوان دادن، توضیح دادن کسایی که قبور عزیزاشون اونجا هستش و میخوان انتقالشون بدن میتونن بیان انتقال بدن، ببرن ابن بابه، ببرن امامزاده یحیی، جاهای دیگه. یعنی افرادی که شناخته شده بودن، افرادی چیز بودن و اونا، تعدادی از اونها هم که منتقل شد ولی بعد کاملا تخریبش کردن مسگرآباده که همون الان به اصطلاح افسریه و بخشی از خیابون خاوران و افسریه و اینا. این روال ادامه داره. الان اینا هم یه همچی برنامه‌ای دارن با اهداف کاملا مشخص‌تر. اون موقع برای احیا و بازسازی و نمیدونم نوسازی شهر و فضای شهر رو تغییر دادن و قبرستان از داخل شهر خارج کردن بود، ولی الان مسائل دیگه ای همونطور که گفته شد پشت این قضیه است. یکی بود برخلاف نظری که یکی از همون رفقایی که از داخل این چیز داده مطرح میکنه، میگه که مسئله خاوران سیاسیه ولی مسئله به زهرا بیشتر میتونه مادی باشه، اقتصادی باشه. من موافق نیستم. من نظرم بر اینه که هر دو حالتشه، هر دو شکل این قضیه رو اینا داره پیش میبرن. هم درآمدزایی عظیمی میکنن، هم از این که یک تاریخ رو به اصطلاح حذف میکنه، یک بخش از تاریخ رو حذف میکنه. تاریخ ایران. ببخشید من زیاد صحبت کردم، موردی مرسی. بود باز توضیح. حتما مرسی. همونطوری که رفیقمون محمود توضیحاتش رو داد، در واقع اینها هدفشون
نه فقط جنبه مادی این مسئله هستش، بلکه از بین بردن یک تاریخ شرف یک ملته و اینها همه از ناشی از اون ترس و واهمه ای هستش که چه دیکتاتوری شاهنشاهی و چه جمهوری اسلامی از مبارزین انقلابی و به خصوص مبارزین چپ و انقلابی کمونیست و فدایی هستش. سودابه عزیز، شما به عنوان یکی از خانواده های جانباخته و به عنوان خواهر رفیقمون بیژن جزلی که رفیقمون در همین گورستان مدفون هستش و در واقع جزء از این تاریخ هستش، آیا تا حالا تونستین با خانواده های دیگه در تماس باشین و در رابطه با این موضوع صحبت هایی رو باشون داشته باشین که حداقل یه همفکری داشته باشین برای جلوگیری از این مسئله؟ چون که طبق قوانین جاری به این صورت هستش که حتی وقتی قدمت قبر بالاتر میره با خانواده ها تماس میگیرن که اگر خانواده ها مبلغی رو پرداخت بکنن باز اون قبرها باقی میمونه. آیا تا حالا تونستین ارتباطی بگیرین با دیگر خانواده ها و اگر بله خب چه اقداماتی بوده، به چه صورت بوده و اگرم نه خب چرا این کار تا حالا نتونسته انجام بشه؟ میشنویم از شما. در مورد اینکه خانواده ها رو باشون آدم بتونه ارتباط داشته باشه، به این صورته که ببین منم به طور اتفاقی تا الان زندم. خانواده ها به هر حال به طور طبیعی هم که فکر کنی پدر و مادرها همه از بین رفتن که بیشتر از همه پیگیر بودن. واقعا تا موقعی که زنده بودن میرفتن به مزار بچه هاشون رسیدگی میکردن، تمیز میکردن، سنگ عوض میکردن. ولی خانواده ها به تدریج عده‌ایشون به طور طبیعی فوت کردن، عده‌ایشون که جوانتر بودن از قبیل خواهر و برادر و بقیه بستگان فراری شدن از اون مملکت، نیستن، یا به هر حال دیگه نسل‌های بعدی اونجور توجهی ندارن به این مسائل. در نتیجه حتی من وقتی خودم خواستم به خاطر مزار بچه ها، به خاطر شکایتی که قرار بود بشه از پرویز ثابتی با بستگان کشته شده ها تماس بگیرم، من موفق نشدم. جز خانواده خودم و کلانتری که دایی من هست هیچ کس نتونستم پیدا کنم. از وابستگان مثلا چوپانزاده خودش که کشته شده، مادر پدرش که فوت کرده بودن در زمان خیلی قدیم، دخترش که اعدام شده میترای چوپانزاده، بچه دیگه هم نداره. اصلا نتونستم، خواهر برادراش هم نتونستم پیدا کنم. یا مثلا احمد جلیل افشار، اینا بچه هایی هستن که با بیژنیا کشته شدن، پدر مادر که فوت کردن. یه برادر احمد که خیلی بهش علاقه‌مند بود اونم سرطان گرفت فوت کرد، اتفاقا تو آلمان بود گمانم برادرش. بقیه 2 خواهر داشت که اصلا اون موقعم که میشد و رفت و سر مزار و اینا علاقه نداشتن به این مسئله، اهمیتی هم نمیدادن به اینکه بیان و برسن. هیچ کس من نتونستم پیدا کنم. مثلا حتی از خانواده سرمدی که میدونم خواهر برادرش خیلی علاقه‌مند بودن بهش و احترام میذاشتن، باز من نتونستم هیچ تماسی بگیرم با اینا. به هر حال ببین وقتی که منی که بالاخره این خانواده ها رو سالها باشون پشت میله های زندان تماس داشتم، الان نتونم هیچ کس رو پیدا کنم که بگم بابا بیاین دست به دست هم بدیم یه قدمی برداریم واسه شکایت، واسه ترمیم مزارا. این کار خیلی سختیه که از طرف خانواده ها بخواد کاری انجام بشه.
میمونه این که خود رفقایی که علاقه‌مندن به این جریان برای حفظ این مزارها که نشانه ای از اندیشه و فداکاری ها و مبارزاته، اونا دست به دست هم بدن و یه اقدام جمعی صورت بگیره. ببین فقط تو ایران هم نیست. من محض اینکه اطلاع رسانی بیشتری بکنم، سالهایی که من تو انگلیس زندگی میکردم گاهی خیلی احساس غم و غصه میکردم، دلم میگرفت. میرفتم قبرستان هایگیت، اونجایی که قبر مارکس هست. به شوخی هم به بچه ها میگفتم واسه که دنبالم نگردن، چون میرفتم ساعتهای طولانی اونجا درد دل میکردم. به شوخی میگفتم بچه ها من دارم میرم سر قبر آقا، مثلا فلان قد ساعت نیستم. اونجا هم که میرفتم گاهی میدیدم این مجسمه نیمتنه بزرگ مارکس و فاشیستا میامدن پرتش میکردن پایین. ایستاده و بلند بود سنگ قبر و این مجسمه نیمتنم خیلی مجسمه بزرگ سنگینی بود. یه پیرمردی اونجا نگهبان چیز بود، به محض اینکه چشمش به من میافتاد میگفت باز اومدن فاشیستا انداختنش پایین، برو رفقاتو خبر کن بیاین بکشیم بذاریمش بالا. حتی توی اروپا هم این مسئله رواج داشت و گاهی مارس رو می آمدن پرتش میکردن پایین. ببین در حقیقت این بقیه مبارزاتی که جاریه در همه دنیا، اینم نوعی مبارزه است واسه حفظ این مزارا، واسه حفظ این یاد بودا. حالا توی اروپا به شکل محدودتری انجام میشه، بالاخره یه قوانینی داره. ما که توی سرزمینی زندگی میکنیم که اصلا هیچ قانونی برش حکومت نمیکنه. فقط مسئله بهشت زهرا همجور که رفیق محمود گفت، قبرستونای دیگه، من یه خواهری داشتم که اون رو هم توی سال گمانم 31 بله 1331 توی یکی از پیکنیک های سازمان جوانان حزب توده فعال بودونم. 7 سال از من بزرگتر بود منشه. مسمومش کردن و این دختر نازنین فوت کرد. اینو تو ابن بابوی مزارش بود. تا موقعی که مامانم میتونست میرفت و طبق رسوم خودشون گل میذاشت و گلاب میریخت و اینا. بعد به تدریج مامان از پا افتاد، نتونست بره این کارا رو بکنه، اصلا محو شد مزارش. من خودم بعدها نتونستم، دفتر و دستکی هم وجود نداشت، بدبختانه هیچ علامت و نشانه ای هم وجود نداشت که ما بتونیم. ببین یک بلبشوی عمومی توی ایران راجع به همه چی وجود داره و اگر خودمون پیگیر نباشیم، همونجور که رفیق محمود گفت، همه چی رو اینا حاضرن محو کنن، از بین ببرن. الان تو ابن بابوی اولا کسی اجازه نداره دفن بکنه هیچ مرده‌ای رو. حتی کسایی که قبر خصوصی خریده بودن هم دیگه بهشون اجازه نمیدن که اونجا کسی رو دفن بکنن. اما سر بهشت زهرا چیزی که من میدونم اینه که وقتی مادرم فوت کرد، خیلی ها پیشنهاد کردن که مادر رو بذاریم تو مزار بیژن. مادر خودش هرگز همچین تقاضایی نکرده بود. منم مخالف بودم با این سنت به مزار دست زدن و باز کردن و بستن و از این کارا. در نتیجه تصمیم گرفتیم که بهشت زهرا هم پر شده، خیلی سخت میشه جا پیدا کرد. طبق همین قانونی که بعد از 30 سال میشه بستگان درجه 1 رو به
مثلا پدرش یا مادرش فوت کرده قبلا به اون منتقل کنن، ما تصمیم گرفتیم مامانمو بذاریم توی مزار پدرش که تو قطعه 8، اتفاقا قطعه 8 به قطعه 33 خیلی نزدیکه. یادمه که به یه مبلغ 2 میلیون خورده ای، حالا تازه این برمیگرده به 14 سال پیش مامان فوت کرد، 2 میلیون خورده ای ما دادیم، مزار پدرش رو باز کردن و به اصطلاح در طبقه دوم مادر منو دفن کردن. اما میدونم که مادر آل آقا رو هم توی مزار فکر میکنم یکی از دختراش گذاشتن، یعنی تونستن با همین قانونی که فامیل درجه 1 بعد از اگر بخواد حتی زودتر از 30 سال هم میتونست بذاره توی طبقه دوم، پول بپردازه، از اون تاریخ دوباره میشد 30 سال. به هر حال یه همچین وضعیتی هست و من فکر میکنم که تنها راهش یک اقدام جمعیه که ما بتونیم تأثیر بذاریم و جلوی این کار رو بگیریم که این مزارها رو از بین ببرن. مرسی. محمود گرامی، به عنوان ماهایی که در خارج از کشور هستیم و همینطور عزیزانی که در داخل ایران هستن، فکر میکنید ماها باید چه کار بکنیم که یک سری اقدامات رو به هر حال تو این شرایط ویژه باید انجام بدیم؟ چه پیشنهادهایی رو به ذهنتون میرسه؟ چه کار باید انجام بدیم که از این تخریب گورها در واقع بتونیم جلوگیری بکنیم و اونها رو به عنوان یک سرمایه با ارزش و به عنوان یک خاک شرف واقعا بتونیم حفظشون بکنیم؟ از شما میشنویم اگر پیشنهادی هستش و گوش میدیم. اتفاقا من یه پیشنهادی یه نفر داده بود توی فیسبوک زیر همین اطلاعیه که کاملا هم مشخص بود، یا به اصطلاح ضد چپه یا به اصطلاح وابسته به یک جریان خاصی مثل حزب توده و اکثریت و غیره و امثال همه، یا عوامل رژیمه که به این سبب که بیان چپ ها بیان اینجا رو بخرن. پول چی؟ برای چی؟ چرا؟ بیان بخرن اینجا رو به عنوان تاریخ چپ نگرش داره. ظاهر قضیه، عنوان قضیه، یعنی ظاهر قضیه یک پیشنهاده برای اینکه به اصطلاح چپ ها بتونن اون چیزی رو که دوست دارن نگه دارن. ولی در کنار اون قضیه وقتی نگاه میکنی میبینی که آب و ریختن به آسیاب رژیم سرمایه‌داری جمهوری اسلامیه، در کنار اینکه قبوری که اونجا وجود داره در وهله اول باید صاحبانش پیدا بشن. هیچ کسی دیگه ای نمیتونه اقدام بکنه برای خریدش به شکل اینکه من مثلا این قبر متعلق به برادرمه، خواهرمه، به جز این نمیتونی بری مراجعه کنی بگی که خب اینو حالا بیاین اینو به من به یه مبلغی بفروشین. مسلما اینا میخوان به نرخ روز بفروشن تمام اون قبور رو و از نظر خودشون بر همون مبلغ که 3 طبقش بخوام بکنن 3 طبقش میکنن. اهدافی که اینا دارن توی این مسئله همونطور که گفتم کاملا مشخصه، محو بخشی از تاریخ در کنار اون سودجویی و درآمدزایی. کسایی که خاک و به این راحتی میبرن میفروشن به امارات، کسایی که دختران و زنان و کودکان رو میبرن میفروشن به کشورهای حوزه خلیج، کسایی که به راحتی همه کار میکنن برای منافع خودشون، کوچکترین چپاول و دزدی ها غارتاشون رو وقتی نگاه میکنی امثال خاوری ها سر در میارن، در حالی که بزرگتر از خاوری ها هم وجود دارن که
چقدر دزدی کردن و میکنن و پول مردم رو جابجا میکنن و انجام میدن. مسئله‌ای که من شخصا مد نظرمه که کاری که ما میتونیم بکنیم به جز افشا کردن، به جز پیگیر این مسئله بودن و روشن کردن این قضیه، دنبال خانواده ها بودن، خانواده ها رو پیشنهاد بهشون بدیم. خانواده هایی که هستن یه سریشون شاید نمیدونن، مطلع نیستن، شاید هم اصلا سیاسی دیگه نیستن یا اصلا نبودن، ولی همون خاکو اگر بهشون توضیح بدی که اگر اینو بگیری انقدر ارزش داره، قیمتشو داره، به خاطر این هم که شده پای این مسئله وایسن و نذارن بره. مهمترین مسئله اینه که هیچ کدوم این قبرها بازسازی بعدن نشده. اشکال مسئله اینه که یا عزیزانشون، خانواده های درجه یکشون از بین رفتن یا متواری هن، یا خلاصه مسئله ای وجود داره، اختلافی بوده، مشکلی هست، این قبرها کاملا فرسوده است، کاملا از بین رفته و به راحتی اینا روی این مسئله مناب میدن و به راحتی تونستن روش دست بذارن و بخوان جیبهای خودشون رو پر کنن. کنار اینکه ظاهرا درآمدزایی حتی برای دولته، خود چپاولگرایی که توی این رژیم هستن، غارتگرایی که هستن، همون مسئولین به صحرا، درآمد کلونی از این مسئله به جیب میزنن با فروش قبوری که به قیمت‌های کلون میفروشن. ما الان میگیم این قطعه 33 39 45 میلیون تومان فروخته شده، شاید قطعه 33 رو گرونتر بفروشن، قطعه 34 رو گرونتر بفروشن، یا حتی قبور جاهای ردیف و قطعه این قضیه رو اینا بیشتر این کار رو انجام بدن. کاری که از دست ما برمیاد فقط تبلیغ، تلاش بر اینه که خانواده ها رو پیدا کنیم، خانواده ها رو ترغیب کنیم و کسایی رو که داخل ایران هستن و توانایی اینو دارن، این امکانو دارن که بتونن کمک کنن در رابطه با بازسازی این قضیه. میشه، سخته، خطرناکه، ولی باز هم شدنیه. دوباره تخریب میکنن ولی انجام شدنیه و میشه این کارو کرد. نمونهش من خودم انجام دادم. البته اون زمان احتیاج به مجوز نبود، احتیاج نبود بری به سازمان بهشت صحرا بگی. سنگ قبری رفتم خریدیم و تغییر دادیم، خیلی ساده. کارگری که اونجا بود و یه پولی بهش دادیم، سنگ قبر رو برداشت، قدیمی رو با خودش برد، این جدید رو گذاشت، جاسازی کرد. مشکلی هم به وجود نیامد، مسئله هم نداشتیم. این احتمال هست که بشه این کارو کرد و ما به جز این کار خاصی از دستمون بر نمیاد، به جز افشا کردن این که چپاول در این حد، به این شکل، به این شیوه، یعنی به همه جا رسیده، حتی به فروش و غارت خاک خاوران، به صحرا خاوران که جای خود داره که همچنان قل و زنجیر در قل و زنجیره و درش بسته است، ولی به صحرا رو اینا خیلی راحت داره این کارو میکنن، به خاطر اینکه کنار اینکه سود کلونی میبرن این قضیه، یک تاریخ رو محو میکنن، یک تاریخ رو از بین میبرن و این مسئله است. من شخصا کار خاصی به نظرم نمیرسه، نمیدونم، من فقط میتونم بگم، صادقانه بگم، پیشنهاد بدم، بگم راه حل بدن، راه حل. شاید کسایی دیگه، کسایی که صدای منو میشنون، کسایی که از خانواده ها هستن، فقط میشه به خانواده ها ارجاع داد قضیه رو، میتونن کمک کنن راهنمایی کنن که چی کار باید بکنیم. یه کار جمعی مستلزم یک حرکت جمعیه. با اطلاعیه دادن و امضا جمع کردن از نظر خود من راه به جایی نخواهیم برد. شما اطلاعیه رو میخوایم بنویسین برای چه مرجعی؟ چون اصلا صلاحیت نداره. البته داخل ایران اگر بخوای بفرستی که اصلا نه مرجعیت داره، نه صلاحیت داره، نه قابل قبوله. به مجامع بین المللی میخوای بفرستی، این همه نامه‌نگاری شد در رابطه با کشتار 67، این همه نامه‌نگاری شد در رابطه با سرکوب زنان، این همه
نامه‌نگاری شد در رابطه با اعدام‌هایی که انجام میدن، این همه نامه‌نگاری شد در رابطه با اسیدپاشی. نتیجه قضیه وقتی منافع دارن، سرمایه‌داری جهانی منافع داره داخل ایران، مسلما به سمت ما حرکت نمیکنن و هیچ روی خوشی به این قضیه نشون نمیدن. من هم شخصا راه حل ویژه‌ای برای این قضیه ندارم. من خودم هم دنبال راه حل میگردم، راه حلی که بتونه مانع از این مسئله بشه که این قبرها از دست بره. ولی یه چیزی توی ذهن من هستش همیشه، حتی اون موقع هم که صحبت خاوران بود که گفتم هم توی یک صحبتی بود مطرح شد، خاوران رو داره میخوان به اسم اینکه بازسازی کنن، اینجوری کنن، میخوان تخریب کنن. گفتم خاوران رو اصلا بکوبن، برج های 100 طبقه روش بسازن، خاوران خواهد موند. یعنی اگر زمانش برسه که با نابودی این رژیم فاهم باشه، سرنگونی کلیت این نظام سرمایه‌داری جمهوری اسلامی پیش بیاد، همون آپارتمان ها، همون ساختمان ها، همون برج ها میشه خاوران، ساخته میشه. یعنی اون جشنی که باید گرفته بشه تو اونجا گرفته میشه، تو اون مراسم باید برگزار شه اونجا برگزار میشه. به زهران هم هر کاریش بکنن نمیتونن این قطعات رو کامل محوش کنن، از خاطره ها ببرن، چون این اسناد این مسئله موجوده، نوشته ها موجوده. این نوشته ها رو چی کار میکنن؟ اینا رو نمیتونن از ذهن ها پاک کنن. خانواده ها میمیرن، خانواده ها از بین میرن ولی انتقال تجربیات به دیگران، انتقال این حوادث به دیگران، این ماندگاره. ما فقط میتونیم الان افشا کنیم، میتونیم توضیح بدیم، میتونیم بخوایم که راهنمایی کنن، کمک کنن که مانع این مسئله بشیم. این صحبتی دیگه من ندارم. مرسی از توضیحاتتون. همونطوری که رفیقمون محمود خلیلی بیان کردن، هدف از برنامه امروز ما افشاگری و اطلاع رسانی بود و اینکه امیدی داشته باشیم که بتونیم در حد توانمون تعدادی از این خانواده ها و بازماندگان این عزیزان رو بهشون دسترسی پیدا بکنیم و بتونیم باشون ارتباط بگیریم و بخوایم که به هر حال با یک اقدام دست جمعی یک کار مفیدی رو انجام بدن. سودابه جان، اگر شما هم با توجه به اینکه وقت برنامه محدود هستش، اگر که صحبتی برای تکمیل صحبتاتون هستش رو ازتون میشنویم که بینندگان هم بشنون صحبتاتون. حتما. من با مجموع حرفایی که رفیق محمود زد موافقم، اما فکر میکنم که هر اقدامی که ما بکنیم بالاخره یک انعکاسی خواهد داشت. اولا این که ما چه مقامی رو مسئول بدونیم. مثلا اگر میخوایم دادخواستی بدیم، حکومت جمهوری اسلامی هدف دادخواست ما خواهد بود، یا خود سازمان بهشت زهرا که سازمان عریض و طویل عجیب غریبی هم هست، اون هم میتونه منظور دادخواست ما باشه و ما میتونیم از کوچکترین کارهایی که میتونیم بکنیم شروع کنیم. به امید پیدا کردن خانواده ها در آینده هستیم، ولی چون من اقلاً این اقدام رو به طور عملی خواستم انجام بدم، حتی واسه 9 تا خانواده که مشخصاً میدونم باهاشون قبلا تماس داشتم، لااقل با 7 تماس نزدیک داشتم. با اون 2 مجاهدی هم که با بیژنینا اعدام شدن، یکیشو خواهرش رو تونستم تو فرانسه ردیابی کنم، پیدا کنم. ولی
امید به این که خانواده ها پیدا بشن، برن دونه دونه بازسازی کنن، رسیدگی کنن، من زیاد اینو واقع بینانه نمی بینم. در نتیجه من پیشنهاد میکنم که از تنظیم دادخواست، از تنظیم لیست امضا برای کسایی که به عنوان یک حفظ آثار یک دوره ای از مبارزات ایران بخوان امضا جمع بشه که اینا باید حفظ بشه، نباید تخریب بشه، نباید فروخته بشه، به هیچ ضرر زیانی من توی این کار نمی بینم که حتی ممکنه یک نفعی هم توی این کار برای حفظ این آثار باشه. اصلا هم برام مهم نیست که چه کسی بخواد بیاد بر اعتقاد خودش، حالا مثلا اکثریتی یا سلطنت طلبه، بخواد بیاد اغتشاش فکری ایجاد کنه، بگه چنین کنیم چنان کنیم، یا بر علیه امضا جمع کردن یا بر علیه دادخواست دادن کاری بکنه. ولی اونچه که ما در قدرتمونه افشاگریه. الان این افشاگری که شده خیلی هم خوبه. حالا این چه پاسخی میگیره در حد خودش خواهد گرفت پاسخ. یه عمل جمعی همیشه پاسخ خواهد گرفت. حالا اینو من به اعتقاد من ما باید هر کاری که از دستمون برمیاد انجام بدیم. چی از دستمون برمیاد؟ یه دادخواست برای امضا کردن و مسئول دونستن جمهوری اسلامی و سازمان بهشت صحرا در مقابل حفظ این مزارها. این پیشنهاد منه. متاسفانه انقدر مسئله بغرنج هست و انقدر شرایط پیچیده هستش که واقعا آدم نمیدونه باید چه کار بکنه و همینجوری آدم گیج هستش و واقعا آدم نمیدونه باید چه کار بکنه. در درجه اول خب ما اطلاع رسانی میکنیم، شفاف سازی میکنیم و سعی میکنیم که این صدایی باشه برای اینکه بازپخش بشه در تمام ایران و همچنین در خارج از کشور که چه اتفاقی داره اتفاق میفته در ایران و امیدواریم که به هر حال یک راه حل های مناسبی رو با همفکری همه دوستان و رفقا بتونیم پیگیری بکنیم و بتونیم یک قدم مثبتی در این زمینه برداریم. اگه توضیحات اضافه ای رو هر کدوم از عزیزان دارن، اگر رفیق محمود توضیحی رو داره و یا اینکه سودابه نازنین توضیحی رو داره گوش میدیم و برنامه امروز رو به پایان میرسونیم. من شدیداً مخالف بیانیه دادن به، یعنی مخاطب قرار دادن ارگان‌های نامشروع جمهوری اسلامی هستم، چون به رسمیت اینا رو نمیشناسم. چه قوه قضاییه، چه خود دستگاه، چه حکومت کلش وقتی قبول ندارم مخاطبشون قرار نمیدم. تمام سازمان‌های زیرربطشم برای من غیر قابل قبوله، مگر میگم بستر مجامع بین المللی باشه. اینکه چرا پای این اطلاعیه و صحبت رو گرفتم پیگیر این مسئله هستم که افشا بشه، بیشتر توضیح داده بشه. یک طرف دیگه این قضیه به جز خانواده ها کسایی هستن که این قبور رو میخرن. شاید با این افشاگری ما، با تداوم این مسئله، تبلیغی که روی این مسئله میشه، اینا خودداری بکنن از خرید این قبور. این مهمتر از این مسئله است. آره رفقای ما نیستن، ولی بیاین تبلیغ کنیم. خانواده هاشون نیستن، کسایی نیستن که کمک کنن. بیاین تبلیغ کنیم، اینو ببریم توی جامعه، ببریم بین مردم که نخرن. این قبور کسایی هستن که تاریخچه این مملکتن. نرین. مثل این میمونه که شما برین الان مثلا میگم یه تیکه از سنگ تخت جمشید بکنین، مسئلهش میگم ها، که الان شاید به تریش قبای سلطنت طلبها بر بخوره، ولی سنگ رستوران تخت جمشید بکنن.
هیچ فرقی نمیکنه از نظر من. تاریخچه مردم ایرانه، اینا میخوان محوش کنن. اون عزیزایی که مطلع میشن بخشن، وقتی بدونن شاید این کارو نکنن، مگر بین خودشون دیگه. بین خودشون هم این قابل قبول نیست براشون و نخواهند کرد. افراد داخل خودشون نخواهند خرید، برای اینکه اعتقاد بر این دارن که کمونیستا در اونجا دفن شدن و کمونیستا از نظر اینا نجسن، در نتیجه جنازه خودشون اونجا دفن نمیکنن. ولی اگر به مردم گفته بشه، مردم همین کارو نخواهند کرد. نه به عنوان اینکه اینا چون کمونیستا، به عنوان اینکه تاریخچه مملکته. همین. خیلی ممنون از اینکه یه امکان فراهم شد که من صحبتی به خودم بود. ممنون از حضور عزیز. سودابه جان، شما هم اگر صحبتی دارین در این زمینه به عنوان بخش پایانی، اگر صحبتی هست، و در غیر این صورت که برنامه رو به پایان برسونیم. من فکر میکنم این بخش صحبت رفیق محمود که اطلاع رسانی چنان وسیع باشه که مردم ایران مطلع بشن و نخرن این قطعات رو، درش بخوان نخرن، مردگان خودشون رو دفن کنن، این خیلی رویای عجیب و جالبیه. ولی اگر حتی یک نفرم بفهمه خوبه. من به هر حال فکر میکنم اطلاع رسانی به هر شکلی بسیار میتونه مفید باشه. کاش میشد که ما قدرت اینو داشتیم که جلوی این قطعات یه اطلاعیه میزدیم که اینجا چه کسایی دفن شدن، در نتیجه مردم از این که اینا رو باز خرید کنن و بخوان اونجا درگذشتگان خودشون رو بذارن پشیمون بشن. ولی به هر حال خیلی رویای دور و درازیه. خیلی ممنونم از این برنامه. امیدوارم که بتونیم یه کار مفیدی بکنیم. همین. ممنون از حضور هر دو عزیز و سپاس از اینکه تا این بحث با ما بودید. بینندگان عزیز، برنامه‌ای بود جهت اطلاع رسانی و آگاهی بیشتر در مورد اتفاقاتی که در بهشت زهرا داره اتفاق میفته. از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید سپاسگزارم. شب و روز خوبی رو برای تک تکتون آرزو می‌کنم. روز و شب خوش.